रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ। ممنونم. این برای شماست. من میدونم چرا این کارا رو میکنی، که ازدواج کنم و از این خونه برم و موانع سر راه تو برداشته بشه، مگه نه؟ اما من به هیچ وجه این کارو نمیکنم داداش. زود باش، هرچی داری بده. پولاتو رد کن بیا. بده ببینم. اون یکی هم بده. بیا بگیرش. اون چیه؟ این هدیه کسی. جونت مهمه یا هدیه؟ کاریش نداشته باشه آقا. اینو نکش، اگه میخوای بکشی منو بکش. آقا این تو خونه بچه‌ای. برو کنار ببینم. برو. چی شده شگفته؟ زن داداش میتونم تو کارا بهتون کمک کنم؟ نه خیر دختر، من به این کارا عادت دارم. خودم این کارا رو انجام میدم. اینجوری اگه بیکار تو خونه بشینم مریض میشم. خب شما یه کاری بدین انجام بدم من. تو راحت تو اتاق نشستی، همه چی حاضر و آماده میاد پیشه. دیگه چه مشکلی داری؟ راحت اونجا بشین. آخه بچه ها به خاطر من اذیت میشن. خب دیگه بچه ها رو اذیت نکن. اون بیچاره ها که سرگرم درس و مشقشونن. من چرا اذیت کنم؟ خداوند خودش شاهده. اون روزم که اون اتفاق افتاد من اصلا مقصرش نبودم. بچه ها هر بار میان بهم طعنه میندازن. من خودم میشنوم. به من میگن دوست. زن داداش شما میدونی که من هر جوریم که بودم ولی دوست نیستم. ببین من تو رو خیلی خوب میشناسم. لازم نیست بهم چیزی بگی. در ضمن داستان خونه تو رو هم که همه مردم دنیا میدونن. ببین خونه خود آدم یه چیز دیگه است. من بازم تکرار میکنم که تو نباید میذاشتی کارت به طلاق بکشه. در ضمن حرفم هم گوش کن. تو خونه من اون کارا رو نکن که تو خونه خودت کردی یا نابود شدی. من دارم بچه‌هامو خیلی خوب تربیت میکنم. فهمیدی چی گفتم؟ افروز دخترم بیا داخل. افروز اومده. برو تو اتاق بشین و باهاش حرف بزن. منم غذا را حاضر کنم میام. من همه زندگی با تو خیلی بد کردم، ولی اولین کسی که پیشم اومد اون تو بودی. کاش من خوب و بدم و میفهمیدم. مامان اینجوری نگین. چرا نگم؟ ما بزرگتر و هیچ وقت بچه ها رو درک نمی کنیم و ازشون شکایت می کنیم. اما واقعیت اینه که ما تلاش نمی کنیم راه درست رو نشون بدیم. من به این سن رسیدم ولی هنوز زندگی رو درست درک نکردم. چطور از بقیه شکایت کنم؟ هر کاری کردم الان دارم تاوانشو میدم. نمیدونم ظلمایی که در حق دیگران کردم و باید چطور جبران کنم. چطور از همه طلب بخشش کنم. روز حساب رسیده مگه نه؟
مامان، من دنبال یه کورسی امیدم. ممکنه یه راه حلی باشه. راه حلی نداره، غیر ممکنه. مامان، به نظر من باید پیش همون قاضی بریم که داداش بلال و آبجی سارا برای مشکلشون رفتن. ممکنه یه راه حلی واسه زندگی شما و بابا پیدا کنه. دخترم، من ناهار رو حاضر کردم، بیاین ناهار بخوریم. نه زندایی جان، من امروز میخوام مامانم رو ببرم بیرون. باشه درسته، ولی اول ناهارتون رو بخورین. نه، من و مامان بیرون ناهار میخوریم. باشه درسته دخترم، هر جور خودت صلاح میدونی. بریم مامان. بریم. دخترم، دفترمونو که راحت پیدا کردین؟ آره خیلی راحت پیدا کردیم. چه گفته خانم؟ دخترتون همه ماجرا رو در مورد طلاقتون بهم توضیح داد و من مشکلتون رو فهمیدم. الان باید کاری کنیم که شوهرتون همه چیزو بفهمه. ببینین، همونطور که ازدواج و قبول کردن حق شرعی و قانونی زن و شوهره، همونطور هم طلاق و جدایی حق شرعی و قانونی اونها قرار میگیره. برای همین اول باید این قانون رو شما و شوهرتون خیلی خوب بفهمین. شما اونا صدا بزنین. آقای قاضی، به نظرتون امیدی هست؟ امید که همیشه هست شگفت خانم. این ما آدما هستیم که امید و ول میکنیم و راه ناامیدی رو در پیش میگیریم. درسته. دخترم، فکر میکنی بابات میاد اینجا؟ من کاری میکنم اون راضی بشه مامان. شما نگران نباشید. آقای قاضی، شما وقت دارید بابا رو امروز اینجا بیاریم؟ راستش امروز خیلی سلام شلوغه، ولی میتونن بیارینش. براشون وقت میذارم. خیلی ممنون. باشه. قسمت زرد رنگش درست شد، اما گلزار من نمیتونم اینو حلش کنم. بیا بگیرش. بابا، راستش منم نمیتونم اینو درستش کنم. از وقتی خریدمش یه بارم نتونستم درستش کنم. از بس باهاش بازی کردم دیگه خسته شدم. داداش، یه چیزی میخواستم ازتون بپرسم. خب بپرس. بی خیال ولش کنین، مهم نیست. این دیگه چه حرفیه؟ اگه تو دلت چیزی هست به هم بگو. داداش، فرهان چجور پسریه که میخواستین من باهاش ازدواج کنم؟ تو میخوای در موردش بدونی؟ فرهان پسر خیلی خوبیه. حتی یه کاری میکنی من شمارش رو بهت میدم، خودت باهاش صحبت کن. من چطور میتونم حرف بزنم داداش؟ چرا نمیتونی حرف بزنی؟ به نظر من شما دوتا باید با همدیگه حرف بزنین، همدیگه رو خیلی خوب بشناسین، بعدش در مورد ازدواجتون هم حرف میزنین. باشه، هرچی شما بگین. پسر عزیزم، یه بار دیگه تلاش میکنیم ببینیم میشه؟ داری منو کجا میبری؟ بابا، اول بشنویم. ببینین آقا سهیل، همونطور که عمل ازدواج رو باید عاقلانه انجام داد، درست همونطور عمل طلاق رو هم باید عاقلانه انجام بدین. با عصبانی شدن و احساساتی شدن نمیشه طلاق داد. شما هم که فعلا 2 طلاق رو انجام دادین. اگر 2 طلاق کافی نیست آقای قاضی، حاضرم طلاق 3م جلوی شما انجام بدم. صبور باشین آقا سهیل، لطفاً کم آب بخورین. به نظر میرسه آتیش عصبانیتتون هنوز سرد نشده. این زن باید حساب کار دستش بیاد آقای قاضی. شما ازش بپرسید. وقتی امروزی نمیتونه خودش طلاق تحمل کنه، بدنامی و حرف مردم رو نمیتونه تحمل کنه، پس برای چی همیشه دختراشو به طلاق تشویق میکنه؟ چرا زندگیشونو نابود میکنه؟ من همه چی ازشون پرسیدم. ایشون فهمیدن و پشیمونم هستن.
از آدم اشتباه سر میزنه. شما ایشونو ببخشین. داری چی کار میکنی؟ میتونین با هم آشتی کنین یا نکنین، اما لطفا این حق ازم نگیرین. بذارین اون کاری رو انجام بدم که یه عمر انجام ندادم. بذارین من به پاتون بیفتم. من قدر شما رو ندونستم، در حالی که شوهر خوب بزرگترین نعمت خداونده. منو ببخشین. برای بخشیدن تو یه شرط دارم شگفته. من همه شرطاتون رو قبول میکنم، فقط من از خودتون جدا نکنید. تو تا امروز هر چیزیو که خراب کردی، به هر کسی که آسیب زدی، باید همشونو درست کنی. درست میکنم، من همشون رو درست میکنم. هر چقدر اشتباه ازم سر زده من همش رو جبران میکنم. فقط منو ببخشید. بفرمایید بشینین. بخشی؟ پسر شیرینه بیار. بیا آب بخور. بخور. آبجی سارا، آبجی ملیحه، چی شده؟ شیرینی بخورین، براتون مژده دارم. چه مژده‌ای دختر؟ ای بابا شیرینی بخورین بهتون میگم. بی خیال افروز، انگار خوشحالی از خونمون پر زده و رفته. شما دوتا میتونین بیاین داخل، اینا طاقتشون کمه. کی اومده؟ مامان، بابا، شما دوتا با هم آشتی کردین؟ ولی چطور ممکنه؟ براتون تعریف میکنم. راستش ما پیش قاضی شما و داداش بلال رفته بودیم. ایشون به ما گفتن که مامان و بابا طلاق نگرفتن، برعکس برای همیشه با هم میمونن. مامان، خدا رو شکر. انبر چرا غذا تو نمیخوری؟ چرا؟ الان میخورم. راستی داداش، شما با خانواده فرهان حرف بزنین. من به این وصلت راضیم. آفرین پسرم، راضی کردن این دختر واقعا معجزه است. نه خیر، معجزه نیست، بلکه اراده و تصمیم خودشه. وگرنه تلاشای من هدر میرفت. انبر تو هنوزم فرصت داری. بازم فکر کن، با فرهان حرف بزن، بعد تصمیم بگیر. داداش، ما یه هفته است که تلفنی با هم حرف میزنیم و دوبارم همدیگر رو دیدیم. فرهان پسر خیلی خوبیه. شما خواستگار خیلی خوبی برام پیدا کردین. با خانواده‌اش حرف بزنین. پسرم باشون حرف بزن. وقتی این دختر واسه چیزی بهله رو بگه حتما فکرشو کرده. تو خانواده فرهانه دعوت کن. باشه مامان. خدای 1000 مرتبه شکر. طارق، تو اینجا؟
ما گفتیم بیاد اینجا. دخترم، ما بزرگترم میتونیم شما کوچیکا رو غافلگیر کنیم. در ضمن ما با خبر شدیم که شما دوتا طلاق نگرفتین. طارق پسرم، لطفاً منو ببخش. نه خاله، لطفاً این کارو نکنین. شما بزرگ ما این. با وجود بزرگ بودن اشتباهاتی که کردم لیاقت بخشش ندارم. سال هاست که من شما دوتا رو از هم جدا کردم. بین شما دوتا سوء تفاهم به وجود آوردم. به جای اینکه شما دوتا رو آشتی بدم، دلاتون رو به هم نزدیک کنم، از هم دورتون کردم. من همه عمرم نمیتونم خودم رو ببخشم. نه مامان، الان ما رو به هم میرسونین. با ارزش‌تر از این دیگه هیچی نیست. خیلی خیلی ممنونم. باشه دخترم، الان وقت گریه نیست، وقت خندیدنه. از شوهرت پذیرایی نمی کنی؟ تبریک میگم. تبریک میگم. من برای همه چایی درست میکنم میارم. الو؟ بله آقای وکیل. تاریخ دادگاه مشخص شده؟ باشه درسته. پس من چند دقیقه دیگه باهاتون تماس میگیرم. بله ممنون. کدوم وکیل دخترم؟ آبجی علیه داداش بلال تو دادگاه پرونده حضانت باز کرده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. آها، شما الان کجایین؟ تو راهین؟ باشه فعلا. انبر. بله داداش. انبر یه خورده زود باش، خیلی دیرم شده. داداش چند لحظه صبر کنین، چایی هنوز دم نکشیده، اینقدر عجله نکنین. خیلی خب، مامان کجاست؟ بچه همسایه گم شده، دنبال اون میگرده، یکم دیگه میاد. بچه همسایه؟ نمیدونم ساعت هم کجاست. سلام علیکم. علیکم سلام. مامان شما به من دروغ گفتین. شما گفته بودین که میریم پیش بچه ها و بلال اصلا خونه نیست. پس اینجا چی کار میکنه؟ مامان دارم با شما حرف میزنم. انبر اینجا چه خبره؟ من بهتون میگم، من و خاله با هم نقشه کشیدیم تا شما دوتا آشتی کنین و به شما دوتا بگیم که این سوء تفاهم به خاطر ما به وجود اومده. یه لحظه، تو با خودت چی فکر کردی آن؟ چی فکر کردی؟ فکر کردی من بچه‌ام؟ من آدم پسی مثل تو رو خیلی خوب میشناسم. منم بچه نیستم، تو رو هم خیلی خوب میشناسمت. پسرم گفتم که برای شما دوتا سوء تفاهم به وجود اومده. ما شما دوتا رو از هم جدا کردیم. اجازه بدین به گناهانمون اعتراف کنیم. یعنی چی مامان؟ شما چی میخواین بگین؟ اون سیلی که تو گوشم زدی و یادته؟ اون سیلیو هنوز فراموش نکردم. تو یه آدم پست و وحشی هستی. تنها کنایه‌ای تو هم فراموشم نشده. خیلی آزارم دادی. داداش خواهش میکنم یه لحظه صبر کنین و به حرف ما گوش بدین. باشه؟ چرا حرف شما رو بشنوم؟ من که 3-4 روز نیست اینو میشناسم، 7 ساله دارم باش زندگی میکنم. خیلی شکایت ها، خیلی گلا است که شما راجبش نمیدونین. اصلا خبر دارین؟ یه بار من مریض شده بودم، 2 روز کامل این زن یه بارم نیامد بپرسه چیزی واسه خوردن لازم داری یا نداری. با اینکه خیلی خوب میدونست من مریضم و نمیتونم غذای بیرون رو بخورم. من باهاش تماس میگرفتم و بهش میگفتم که چیزی بهت نده.
تا تو قدرشو بیشتر بدونی. من باهات تماس میگرفتم نه؟ ولی اینکه با هم دعوا میکرد و کتکم میزد، پس اونا چی بود؟ تو اون روز با هم دعوا کردی، بیرون روی مبل خوابیدی، از همونجا میرفتی سر کار، یه ماه کامل حتی با هم حرف نزدی. پس اونا چی بود؟ بگو! تو هر روز بهم تنه میزدی که من به خاطر مامان و خواهرم با دعوا میکنم، با اینکه مشکل من فقط با طرز فکر خودت بود. من بهش میگفتم که مامان خواهرت تو رو پر میکنن. یه بار نه بلکه چندین بار گفتم من مادر بدی هستم که از حرف گوش کن بودن دخترام سوء استفاده میکردم. آره بهم میگفتین، ولی خب که چی؟ شما فقط حرف میزدین، اما بعدش که ما خونه جدا گرفتیم این آدم اونجا منو راحت نمیذاشت. نمیدونم بیرون با کیا دعوا میکرد که وقتی میومد خونه عصبانیتش رو من خالی میکرد. اونا عصبانیت نبود بلکه فقیری و بیپولی من بود. تو الان داری چی کار میکنی؟ به خاطر اذانت بچه‌ها بر علیه من پرونده باز کردی. امروز نامه دادگاه گرفتم. تو یه دروغگو درجه یکی. تو بهم قول داده بودی که اذانت بچه‌ها رو به عهده نمیگیری سارا. آره پرونده باز کردم، بازم میکنم. میخوای چی کار کنی آن؟ وقتی من نتونم با آدمی مثل تو زندگی کنم، پس بچه‌هام چطور میتونن زندگی کنن؟ مامان حرفای منو با دقت گوش کن. اگه خورشید از مغرب طلوع کنه من تحت هیچ شرایطی با این آدم آشتی نمی کنم. سارا مامان ولم کنی. اونی که واسه بلال در مورد گلزار پیام فرستاده بود من بودم. منو ببخش، من نمیخواستم اون پیش تو بمونه. من بهت قول دادم ولی قولمو شکستم. لطفاً منو ببخش، منو ببخش. من گناه خیلی بزرگی کردم، منو ببخش. منو ببخش. ماه سوم و طلاق سومتون هست که هنوز کامل نشده. بعد از طلاق دوم و تا وقتی که 3 ماه از طلاق سوم نگذره نمیشه انجامش داد. حتما خداوند یه حکمتی داره. برای همینه که خدا برای طلاق 3 ماه فرصت میده. اگه شما دوتا صلح کردین پس قبل از کامل شدن 3 ماه از طلاق سوم میتونین دوباره به همدیگه برگردین و اون 2 طلاق قبلیتون هم باطل میشه. فقط از خداوند بزرگ طلب بخشش و مغفرت کنین. تلاش کنین که دیگه کارتون به طلاق نرسه، چون طلاق عمل ناپسندیه که خداوند دوستش نداره. بهتره که این کارو دیگه انجام ندین و حتی دیگه بهش فکرم نکنین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. रुख पे लिखी है बचपन कहानी, पास मेरे आस छुपी है, आस में अपनी सांस जुड़ी है, जख्म सारे गिन लिए अश्क नैनों से चुन लिए हैं। दो दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी, देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी, रुख पे लिखी है।
الو؟ الو آقا عابد، من دیگه نمیتونم تو شرکتتون کار کنم. بلال خودش کار میکنه و به نظر من همون برای هر دوتامون بسه. من فقط میخوام مراقب بچه هم باشم و وقتمو با اونا بگذرونم. باشه سارا خانم، میدونم. ولی به خاطر کارایی که برای من کردین خیلی ازتون ممنونم. هیچ وقت فراموش نمیکنم. امیدوارم موفق باشید. خداحافظ. خداحافظ. ازت خیلی ممنونم رومینا. تو واقعا اثبات کردی یه دوست خیلی خوبی. میدونی رومینا، من امروز خیلی هیجان زدم. یه جوری به نظر میرسه انگار اولین بار ازدواج کردم. و من امروز رابطمو دوباره تازه کردم و فکر میکنم ما آدما همیشه باید این کارو بکنیم و به همدیگه بگیم که چقدر برای همدیگه مهمیم. خب به هر حال بازم ممنونم. فردا تو شرکت میبینمت. مراقب خودت باش. ممنونم ازت. خداحافظ. خداحافظ. بلارین، تو این سرویسو هنوز نگه داشتی؟ آره سارا، من همه چی رو فروختم اما نتونستم اینو بفروشم. آخه این نشونه عشق من و تو. مامان بزرگ، مامان بابا. پسرم چرا داری جیغ میزنی؟ مامان بزرگ، اینو ببینین، بالاخره تونستم درستش کنم. به اینو چطوری درستش کردی؟ نمیدونم. مامان بابا. صبر کن عزیزم، بعدم بهشون میگی. نه مامان بزرگ، باید نشونش بدم. لطفاً مامان بابا. چی شده گلزار؟ مامان اینو ببین، من تونستم اینو درستش کنم. آفرین پسرم. چطوری درستش کردی؟ نمیدونم بابا، خیلی سخت بود، اما الان ببینین همه رنگاش یکسان شد. وقتی زندگی درست بشه رنگا هم یکسان میشه. حالا که همتون خوشگل شدین، من میخوام ازتون عکس بگیرم. مامان مونا رو بدین به داداش. रुख पे लिखी है रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.